بسم الله الرحمن الرحیم. بینندگان عزیز، درود و سلام خدا بر همه شما باد. در سوره مبارکه یوسف علیه السلام بودیم. آیه سوم رسیدیم. آیه سوم میفرماند که نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک هذا القرآن و این کنت من قبله لمن الغافلین. ما زیباترین سرگذشت ها را بر تو میخوانیم و بازگو میکنیم با آنچه که به تو وحی کردیم از این قرآن و قبل از این از جمله غافلان بودی. میفرماند که معنای کلی آیه این هست که ما زیباترین سرگذشت ها را بر تو میخونیم و بازگو میکنیم. یعنی در این قرآن آن چیزی که میاد احسن القصص هست، همونطور که احسن الحدیث هست، زیباترین هاست همیشه، و سرگذشت هست، حقیقت هایی که رخ داده الان برات بازگو میکنیم. ما حضور داشتیم، تو حضور نداشتی، تو اصلا خبری نداشتی از این سرگذشت یوسف و آن چیزی که در مصر گذشت، آن چیزی که در بین یوسف و برادرانش یعقوب و فرزندانش گذاشت، هیچ خبری نداشتی، نه تو و نه قومت. ما این زیباترین قصه ها را، زیباترینشو از آن سرگذشتی که هست، در این امکان در سرگذشت ها، سختی ها، مشقت هایی که بوده، خیلی چیزای دیگه، بدی هایی که بوده کنار رو داشتن، اما زیباترین سرگذشت ها بر تو میخوانیم. احسن یعنی زیباترین ها، قشنگترین ها. حالا میفرمایند که نحن، ما نه غیر ما. این ردی است بر کسانی که میگن که قرآن سخن محمد است، یا سرگذشتی قصه های امت های قبل بوده، شنیده بوده از راهب ها، از علمای یهود، علمای نصارا، از کسان دیگه، جایی خونده بوده، شنیده بوده، اومده سر هم کرده شده. قرآن میگه که نه، نحن نقص علیک بما اوحینا الیک هذا القرآن. ما تنها بر تو قرآن رو میخونیم، این سرگذشت ها را میاریم در این قرآنی که به تو وحی کردیم. ما به تو وحی کردیم، پس این وحی از ماست. ما این سرگذشت رو بر تو میخونیم و ما بر تو وحی داریم میکنیم. پس وحی شیطانی نیست، سخن شیطانی نیست، سخن این اون نیست، بلکه سخن ماست. مشرکین میگفتن چی؟ انما یعلمه بشر یادش میده. یا میگفتن که اساطیر الاولین اکتتبها، قصه ها و خرافات گذشتگان رو داره مینویسه. یا میفرمان که ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون. بعد میگه فرمان که لسان الذي يلحدون الیه اعجمی و هذا لسان عربی مبین. کسی که میگن که تو ازش یاد گرفتی یک عجمی بوده، عرب نبوده، اما این چیزی که تو بر اونها میخونی زبان عربی واضح و آشکار هست. خب پس اولین قضیه این است که میگه این کتاب، اول قرآن هست، ابتدا هم فرمودن تلك آیات الکتاب المبین انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. بعد فرمود که نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک هذا القرآن و این کنت من قبله لمن الغافلین. قبل از این خبری نداشتی، نمیدونستی، اما ما داریم بر تو میخونیم. قومی در مورد خبری نداشت. نحن نقص علیک احسن القصص. نقص از قصه گرفته شده، یعنی سرگذشت امتهای قبل، از قص الاثر گرفته شده. زمانی که شما جای پا را دنبال میکنید تا اینکه ببینید به کجا رسیده. قصص
پس این معناش هست دنبال جای پا رفتن. قصه میشه و قصص هم هست، پس مصدرش قصه هست و قصص. میخونیم در قرآن در سوره کهف فارتدا علی آثارهما قصصا. ارتدا یعنی همون گونه که اومدن برگشتن، یعنی نگاه کردن از کجا اومدن، رو همون آثار قدمای خودشون برگشتن. پس بیان سرگذشت امتهای گذشته مثل چیه؟ مثل که داری دنبال اونها میری که اینا به کجا رسیدند. پس اینجا یک فرقی است بین قصه که در قرآن با قصه. قصه پس گفتیم که دنبال آثار اونها رفتن هست، پس این حقیقت هست، درش دیگه دروغ و وهم نمیاد. اما در قصه چی؟ در قصه وهم میاد، خیال میاد، دروغ میاد، همه چیز هست، حقیقت هم هست. خیلی از قصه اصلا همه خیالی است، وهم هست. خیلی از قصه ها همه وهم هست، خیال هست، دروغ هست، باطل هست. اما قصه جز حق هیچی نیست. اون هم قصه هایی که در قرآن، پس دقت کنیم، قصه هایی که در قصه قرآن، نه قصه های قرآن، قصه های قرآن باید بگیم حق هست، درش هیچ باطلی نمیاد، حقیقت هست. و این کنت من قبله لمن الغافلین، قبل از این تو در غفلت بودی. غفلت چیه؟ که انسان چیزی در ذهنش نیست. من الغافلین، نگفت که تنها تو غافل بودی، گفت که از جمله غافلان هستی. یعنی کسانی بود، این در قوم خودت کسی از این سرگذشت خبری نداشت، کسی از این خبری نداشته. اما ما داریم بر تو اینو سرگذشت رو میخونیم. این سرگذشت زیبا، چرا که عاقبت زیبایی داره. صبری که یوسف داشت، صبری که یعقوب داشت، ثباتی که داشتن، گذشتی که داشتن، سختی هایی که کشیدن، از کجا به کجا رسید یوسف، از چا رسید به پادشاهی، به وزارت، مثل دستش بود دیگه. رب قد آتیتنی من الملک و علمتنی من تأویل الاحادیث. خدایا پادشاهی به من دادی، تعبیر خواب یادم دادی. از کجا به کجا؟ میخواد بگن که تو از اینا خبری نداشتی. خب حالا بعد از این دیگه وارد سرگذشت یوسف علیه السلام میشه. اذ قال یوسف لابیه، از این آیه دیگه سرگذشت یوسف شروع میشه تا آیه 100 گفتیم. اذ قال یوسف لابیه یا ابتی اینی رأیت 11 کوكبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. آنگاه که گفت یوسف به پدرش. حالا این احسن القصصی که قرآن میخواد بر پیامبرش میخونه، بر ما میخونن، چیه؟ سرگذشت یوسف هست. آنگاه که به پدرش گفت یا ابتی، ای پدرم، من در خواب دیدم 11 ستاره و ماه و خورشید که دیدم آنها را که برای من سجده میکنند، سجده کنندند برای من. این خواب یوسف هست. الان میاد به پدرش میگه بابا من اینطور چیزی در خواب دیدم، 11 تا ستاره برای من سجده میکردند، ماه و خورشید هم دیدم که برای من سجده میکنند. حالا اینجا مسئله که در خواب دید. آیا انسان در خواب وقتی چیزی میبینه، خداوند وقتی که میخواد یک خبر خوشی را به بندش برسونه، در شکل و هیئتی یه چیزی که برای او مألوف هست، این خبر را به او میرسونه. در حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که خواب 3 دسته است.
یک خوابی که حدیث نفس هست، انسان در مورد اون فکر میکنه، یاد روی بیماری است، خوشحالی است، گرسنگی است، سیری است. این حدیث نفس هست. این هیچ ارزشی نداره دیگه. در مورد یک قضیه شما روش فکر میکنید، تو خواب میبینید. حدیث نفس هست. یه خوابی است که میفرمایند از شیطان هست که میخواد انسان ناراحت کنه. حالا چطوری این خواب میاد؟ این دیگه جز اموری است که انسان نمیدونه. این روح کجا میره، چی میشه، اینها جز اموری است که انسان نمیدونه. خواب سوم میفرمایند که خوابی است که خیر هست، از سوی فرشته هست. حالا در خوابی که خیر هست، خداوند وقتی میخواد خبر خوبی را به بندش برسونه، گفتیم اونو در شکل و هیئت چیزی که میشناسد و میفهمد این خبر رو بهش میرسونه. در اینجا یوسف علیه السلام در خواب دید که 11 ستاره و ماه و خورشید برای سجده میکنند. خب ستارگان که برای یوسف مشخص است چیه، و ماه و خورشید و ماه هم که براش مشخص است، اما تعویلش چیز دیگر هست. حالا اینجا به این قضیه پردازیم که ما در خواب میبینیم مثلا کسی که از ما مرده، از خویشاوندانمون در خواب میبینیم یه خبری به ما میده، میگه این کار بکن، این کار نکن، اینطور چیزی هست، یه خبری میده یا میاد بالاخره. آیا این به معنای این است که این مرده میدونه چی میگذرد؟ یعنی از جهان غیب خبر داره این مرده که میاد این خبر غیبی را به ما میرسونه؟ یا اینکه من در این دنیا مثلا چی هست و چی هست، آیا از اوضاع ما در این جهان خبر دارند؟ پس میگیم نه. خداوند اون خبر خوشی که یا حادثه که میخواد رخ بدهد در شکل و هیئت کسی که من و شما اونو میشناسیم، در اون شکل و هیئت اون خبر رو به ما میرسونه. و معناش این نیست که او خبر داره، انسان نمیدونه. حتی در اینجا بعد میبینیم که یعقوب علیه السلام چی میگه؟ میگه که این خبر تو با کسی نگو، این خوابی که دیدی به برادرانت نگو که برات بد میشه. حالا چی میشه در آینده یعقوب هم خبر نمیدونه که پیامبر خداست. وقتی که یوسف علیه السلام دیگه پادشاهی مثل دستشه، میگه که هذا تأویل رؤیای من قبل، این تعویل اون خوابی که قبلا دیدم. تعویل در اینجا چیه؟ یعنی آن چیزی که من دیدم الان حقیقتش، مصداق خارجیش این هست. و رفع ابویه علی العرش و خروا له سجدا، همه براش سجده کردن، پدر، مادر و 11 برادر. بعد یوسف گفت که یا ابتی هذا تأویل رؤیای من قبل، این تعویل خوابی که قبلا دیدم الان داره تحقق پیدا میکنه، تحقق خارجیش. پس تعویل به معنای تحقق خارجی یه چیزی انسان که دیده قبلا. پس این خواب یوسف بود علیه السلام. پس وقتی که انسان خواب میبینه معناش این نیست که آن چیز به عینی تحقق پیدا میکنه. 11 ستاره که نه اومدن در برابر یوسف علیه السلام سجده کنن، یا ماه و خورشید از آسمان که نیومدن که بیان در برابر یوسف علیه السلام سجده کنن. پس آن چیزی که در برای ما قابل فهم هست، خدا در قالب آن به ما نشون میده. خود به ما نشون داد، به یوسف نشون داد
و بعد هم 11 برادر پدر مادر براش سجده کردن. اون هم زمانی که خب 11 ستاره، ماه، خورشید از آسمان در آسمان هستن. خب این دلالت بر علو و منزلت و مقام میدهد دیگه. به یک مرحله خواهد رسید که خیلی مقام داره. قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک. گفت ای فرزندم، رؤیایت را بر برادرانت بازگو مکن. لا تقصص، دقت کنید، نحن نقص علیک احسن القصص. در اینجا میگه که لا تقصص، بازگو نکن. آن چیزی که در خواب دیدی بر برادرانت بازگو نکن، به اونها نگو، خبرشون نده. فیکیدوا لک کیدا، که برای تو حیله به کار میبرند. خب پس معناش اینه که انسان هر خوابی دید که نباید بازگو کند. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم ما رو به همین تشویق کرد. اولا که اگه خواب بدی دیدیم میگه اصلا بازگو نکن. از طرف چپت بدم، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بگو، تموم شد، فکرش هم نکن. اگه خواب خوبه هم بارد برای هر کس بازگو نکن. یکی خوشحال میشه، یکی دچار حسادت میشود. فیکیدوا لک کیدا، که برات برنامه ریزی میکنن، حیله به کار میبرن. ان الشیطان للانسان عدو مبین، چرا که شیطان برای انسان یک دشمن آشکاری است. شیطان میخواد در این وسط بین برادران ایجاد دشمنی کنه، کینه به وجود میاره. ان الشیطان للانسان عدو مبین. خب وقت ما تموم شد و انشالله که در برنامه آینده بتونیم به آیات بعد بپردازیم. تا برنامه بعد همه ما در حفظ و پناه خدا. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.